امشب در 24 نامه 2 عضو کنگره به آنتونی بلینکن به خاطر ابهام درباره تعلیق رابرت مالی. این نامه از وزارت خارجه آمریکا درباره احتمال هک شدن ایمیل و تلفن آقای مالی و لو رفتن اطلاعات محرمانه توضیح خواسته. نشست پارلمان بریتانیا درباره جمهوری اسلامی. نمایندگان فعالیت‌های خصمانه تهران را در خاک بریتانیا بررسی کردند. ادامه برخوردهای خشونت‌آمیز ماموران گشت ارشاد با مخالفان حجاب اجباری در ایران. سازمان عفو بین‌الملل طرح نور رو جنگ مقامات ایران علیه زنان عنوان کرده. و تعلیق در ارسال 3500 بمب آمریکایی به اسرائیل. واشنگتن میگه هنوز تصمیم نهایی در مورد از سرگیری ارسال تسلیحات گرفته نشده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. واشنگتن پست میگه بر اساس نامه‌ای که 2 روز پیش از سوی 2 عضو کنگره به آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا ارسال شده، دلیل تعلیق مجوز امنیتی رابرت مالی این بوده که اسناد محرمانه رو به ایمیل شخصیش ارسال و بعد روی تلفن شخصیش دانلود کرده. در نامه سناتور جیم ریش عضو ارشد کمیته روابط خارجی سنا و مایکل مکال رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمده که معلوم نیست آقای مالی می‌خواسته اسناد رو به چه کسی بده، اما به باور اونها یک هکر تونسته به ایمیل و یا تلفن آقای مالی دسترسی پیدا کنه و اطلاعات محرمانه رو به دست بیاره. این دو قانونگذار جمهوری‌خواه در ادامه این نامه سوال‌هایی از آنتونی بلینکن درباره اسناد محرمانه و تعلیق مجوز آقای مالی پرسیدن، از جمله اینکه آیا آقای مالی سعی کرده این اسناد رو به گروه موسوم به طرح کارشناسان ایران بفرسته و اینکه اگر حساب و تلفن آقای مالی هک شده آیا هکر وابسته به سپاه و جمهوری اسلامی بوده. همکارانم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا و آرش علایی از ساختمان کنگره با ما هستند. با سمیرا شروع می‌کنم. دوباره این پرونده آقای مالی در زبان‌ها آمده، چه میگن مقامات وزارت خارجه آمریکا؟ پاسخشون به تو چه بود؟ دوباره آمده فرداد و اگر که اون نامه‌ای که بهش اشاره کردی رو نگاه بیاندازیم نشون میده که تا چه میزان کنگره ایالات متحده در رابطه با پرونده آقای مالی هیچ چیزی نمیدونه. امروز کنفرانس خبری وزارت خارجه در حال برگزاری بود راجع به این مسئله، این نامه که خب واشنگتن پست روز چهارشنبه منتشرش کرد. من از آقای میلر پرسیدم که این نامه رو شما 6 ماه می یعنی روز دوشنبه 2 روز پیش دریافت کردید، آیا قصد دارید که پاسخی بدید یا نه؟ که خب گفت ما بسیار مکاتباتمون رو با کنگره جدی میگیریم. بریم بشنویم پاسخی که آقای میلر داد. ما هنوز به این نامه پاسخ ندادیم، اما نامه را دریافت کردیم و همانطور که همیشه تمامی مکاتبات کنگره را جدی میگیریم، این نامه را هم جدی خواهیم گرفت و به آن پاسخ خواهیم داد. باید بگویم همان گونه قبلا روشن کرده ایم، برخی موارد را میتوان در اختیار کنگره قرار داد. این چیزی است که از تابستان گذشته از زمانی که این موضوع برای نخستین بار مطرح شد بارها درباره آن سخن گفتیم. ما کنگره را در خصوص مسائل مرتبط با وضعیت رابرت مالی و همینطور مسائل مرتبط با سیاست‌های ما در قبال ایران آگاه کردیم، اما موارد دیگری هم هست که به مجوز امنیتی او مربوط می شود. این موضع ثابت و دیرینه قوه مجریه و اینجا وزارت خارجه بوده که نمی توانیم کنگره را در این مورد مشخص در جریان قرار دهیم و این موضع همچنان پابرجاست. فرداد، این که بحث هایی هست در رابطه با آقای مالی، اینکه آیا اینجا کار میکنه یا نه، اینکه چگونه است وضعیت اشتغال او در وزارت خارجه ایالات متحده، اینکه نبودن یا بودن او چه تأثیری بر سیاست ایالات متحده در قبال ایران گذاشته، اینها مسائلی است که وزارت خارجه میگه ما راجع به اینها آزادانه میتونیم با کنگره یا با هر کس دیگری حرف بزنیم، ولی اینکه مجوز امنیتی آقای مالی چه اتفاقی براش افتاده، اینها نکاتی است که مربوط میشه به یک قانونی که اینجا در دهه 70 میلادی تصویب شده به نام قانون پرایوسی یا قانون حریم خصوصی و به همین خاطر نمیتونیم راجع به این هیچ صحبتی بکنیم. در تمامی 1 سال گذشته هم هر بحثی که راجع به مجوز امنیتی میشده وزارت خارجه به همین خاطر با استناد به این قانون جوابی نداده، نه فقط به رسانه ها بلکه به اعضای کنگره. باز اگر برگردیم به این نامه بخوایم نگاه بکنیم، نامه در ابتدا گفتم نشون دهنده میزان ندانستن
خواستن‌های کنگره در رابطه با این مسئله از 19 تا سوال رو مطرح کردند. سوال اول اینه که اداره امنیت دیپلماتیک اداره‌ای هست که اینجا در وزارت خارجه کار میکنه و کارش نظارت بر فعالیت‌های تمامی افرادی است که زیر مجموعه وزارت خارجه کار میکنند. اینکه به لحاظ امنیتی مجوزهایی که دارن چی کار میکنن، به شکل روزانه با چه کسانی در تماس هستن، کجا میرن کجا میان و همه اینها. اولین بار این DS یا اداره امنیت دیپلماتیک متوجه این مسئله میشه. سوال اول اینه که آیا اداره امنیت دیپلماتیک آقای ملی رو مجوزش رو معلق کرد به این خاطر که اطلاعات محرمانه رو از این وزارتخانه به ایمیل شخصی فرستاده و از ایمیل شخصی توانسته در موبایل شخصی خودشون ها رو دانلود بکنه؟ این سوال اوله، یعنی این که این اتفاق افتاده یا نه هم حتی بر ما مسلم نیست. یعنی ما نمیتونیم به شکل قطعی بگیم که آقای ملی آمده سوء مدیریت در اسناد محرمانه نشون داده به این دلایل. این دلایل وجود نداره. کنگره داره این سوال رو از وزارت خارجه میپرسه، میگه آیا شما تایید میکنید که این اتفاق افتاده یا نه؟ و بعدتر جلوتر بحث هکرها که خودت هم بهش اشاره کردی پیش میاد. زمانی که این اطلاعات، این اسناد محرمانه رو روی گوشی شخصی خودش داشته، آیا هک شده؟ کسی که هک کرده آیا وابسته به جمهوری اسلامی بوده، وابسته به سپاه پاسداران بوده یا نبوده؟ اینها همه سوالاتی است که از سوی کنگره برای وزارت خارجه فرستاده شده. در نتیجه اینها قطع به یقین این مسائل رو نمیدونند. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که این اعضا، این دو نفر، آقای ریش و آقای مکال، میگن که شما که نرفتید دنبال تحقیقات یا اگر هم رفتید به ما نمیگید که چه اتفاقی افتاده، ما رفتیم تحقیقات خودمون رو انجام دادیم و در جریان تحقیقاتی که ما انجام دادیم به این نتیجه رسیدیم که بحث عدم مدیریت درست اسناد محرمانه است، بحث انتقال اسناد به موبایل شخصی، به ایمیل شخصی، بحث ورود هکرها، بحث اینه که یک کشور ثالثی اومده دسترسی پیدا کرده به اسناد محرمانه ایالات متحده و روشن نیست که خب آیا افراد دیگری مثلا از شورای امنیت ملی ایالات متحده هم حالا مورد خطر قرار گرفته یا نه. چه سندهایی در رو آقای مالی اومده برده به موبایل شخصیش، طبقه بندی ترین شده، طبقه بندی شده ترین سند کدام سند بوده، چه محتوایی داشته؟ اینها همه سوالاتی است که هنوز نزدیک به 1 سال بعد از اتفاقاتی که برای ملی افتاده اینجا باز هست و آقای بایدن به هر حال چند ماه دیگر بیشتر در کاخ سفید نیست و باید ببینیم که آیا تا پایان کار آقای بایدن داستان آقای ملی حتی یک گوشش روشن خواهد شد یا نه. حالا همونطور که سمیران به درستی اشاره کرد، نزدیک 1 سال، شاید حتی بیشتر، اواخر اپریل اوایل می بود که آقای ملی از کارش معلق شده بود و به نظر میرسه هنوز هم که هنوزه کنگره در تاریکی به سر میبره. هرچند کسانی مثل سناتور ریش یا آقای مکال دارن تلاش میکنن پاسخ بگیرن، ولی باز همونطور که سمیرا اشاره کرد استناد میکنه وزارت خارجه به همین بحث حریم خصوصی. چقدر این جوابهایی که در واقع جواب هم چندان نیست تا این لحظه کنگره رو قانع کرده؟ ببین، جزئیات گزارش رو که در گزارش کامل سمیرا شنیدید. چیزی که من میتونم ارائه بکنم تحلیلی است که چیزهایی که دولت بایدن میگوید و کارهایی که کنگره میکنند. ابتدا در مورد این نامه به نظر می آید که این دو نماینده کنگره اطلاعات بیشتری دارند از اون چیزی که تا حالا وزارت خارجه بایدن حاضر شده است در مورد رابرت ملی بدهد. اگر یادتون باشه حدوداً 1.5 سال پیش من با آقای جان کربی مصاحبه کردم، در جزیره بالی با رئیس جمهوری آمریکا بودن. اون موقع از ایشون پرسیدم، بعضیا در ایران میگویند آقای رابرت ملی خیلی نزدیک است به جمهوری اسلامی، آقای رئیس جمهوری آمریکا اطمینان دارد با آقای رابرت ملی؟ ایشون گفت 100% با آقای رابرت ملی اطمینان دارد. 4 ماه بعدش این داستان اتفاق افتاد. از اول هم با آقای رابرت ملی، چه از ایده در واقع از طریق فعالان داخلی، چه از طریق بعضی از فعالان که در ایرانی هایی که در آمریکا هستند، شک و تردید وجود داشت به خاطر اظهارات قدیمی ایشون در مورد حماس، در مورد حزب الله. صحبت هایی که روی یوتیوب هم هست، میتونید برید سرچ کنید، هنوز هم وجود دارد. این ظن و شک و تردید با آقای ملی وجود داشت که ایشون نه اینکه بخواد خیانت کند با آمریکا، ولی یک مقدار مثل اینکه نمیشناسد که حریفش کیست و دشمنش کیست و دوستش کیست. در مورد این نامه، چیزی که الان کنگره به نظر می آید دارد میپرسد خیلی برای وزارت خارجه میتواند بد بشود، چون این شهر پر از درز اطلاعات است.
اگر وزارت خارجه آمریکا فکر می‌کند میتونه یکی از کارمنداشو بذاره و بعد 1 سال تموم هیچ کس راجبش هیچ حرفی نزنه، حرفی ازش درس پیدا نکنه، اینجا کنگره خودشون بالاخره روابطی دارن، این درس ها هم به نظر میاد اتفاق افتاده است. الان کنگره اطلاعاتی دارد در مورد اون چیزی که شما بهش اشاره میکنید که اگر احتمال دارد اتهام این وجود دارد که آقای ملی یک سری مدارک محرمانه رو به ایمیل شخصیش منتقل کرده است و از این طریق ناگهان یک هکر پیدا شده است، اطلاعات ایشون رو دزدیده. این چیزی که من میدونم در مورد سیستم امنیتی آمریکا و ایمیل هایی که روش مدارک محرمانه هست. اولا این ایمیل ها به ایمیل های دیگر در دنیا وصل نیست، یعنی اگر شما یک کارمند وزارت خارجه یا پنتاگون یا هر سازمان اطلاعاتی دیگر در آمریکا هستید، اگر میرید پشت کامپیوترتون بعد میخواید یه ایمیلی رو به ایمیل شخصیتون فوروارد کنید، مثلا به ایمیل جیمیلتون فوروارد کنید، اون سیستم اصلا جیمیل نمیشناسد. شما اگه بزنید جیمیل میگه من این آدم رو نمیشناسم، جیمیل نمیشناسم، یاهو نمیشناسم، MSN نمیشناسم، یه سری ایمیل های خاص رو میشناسم، ایمیل پنتاگون رو میشناسم، ایمیل وزارت خارجه رو میشناسم، ایمیل وزارت انرژی رو میشناسم، ایمیل های خارج از این رو نمیشناسم. بنابراین اینکه شما چگونه یک ایمیلی که محرمانه است و مدارک محرمانه داره سر از ایمیل شخصی شما در بیاورد، این خودش یک نکته بسیار مهم است. یعنی اصلا یک چیزی است که اگر یادتون باشه سر پرونده خانم هیلاری کلینتون 30000 ایمیلش اون موقع خیلی گسترده و پخش شد. ایشون هم در مورد مدیریت مدارک محرمانه تحت فشار بود از طریق رقیب انتخاباتیش. همونطور 33000 ایمیلش گفتن رفته ایمیل شخصیش گم شده. بعدم مشخص شد این ایمیل ها نمیتواند سر از ایمیل شخصی در بیارد مگر اینکه شما بروید و از یک کس دیگه استفاده کنید، تونل بزنید، یه سری اصطلاحات تکنیکی دارد میگن تونل بزنید، یک جای دیگه استور کنید یا روی دارک وب استور کنید. اونجاست که اتفاقا هکر میتواند بدزدد. یعنی هکر اون جایی که شما میبرید اطلاعاتتون رو در یک جای غیر امن ذخیره میکنید که بعداً بفرستید به ایمیل شخصیتون، اونجاست که میتونه هر هکری ظاهر بشه و اون اطلاعات از شما بدزدد. و الان اگر این چیزی که نمایندگان کنگره آمریکا و وزارت خارجه میگویند درست باشد و ایشون مدارک محرمانه سر از ایمیل شخصیش درآورده باشد، بر اساس قانون آمریکا میرود به دادگاه و احتمال بسیار زیاد متهم و محکوم خواهد شد به خاطر سوء مدیریت مدارک محرمانه، چون هیچ کارمندی که مدارک محرمانه میگیرد در آمریکا اجازه ندارد که به هیچ وجه اون رو به ایمیل شخصیش منتقل بکنه. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه. همطور که پیشتر هم اشاره شد، حالا جزئیات بیشتری به واسطه نامه‌ای که کنگره آمریکا به وزارت خارجه فرستاده در مورد دلیل تعلیق رابرت ملی، فرستاده ویژه آمریکا در امور ایران، مطرح شده. اینجا در استودیو همکارم بزرگمهر شرف‌الدین، رئیس بخش دیجیتال تلویزیون ایران اینترنشنال با ماست که اتفاقا در اون گزارش اولیه رابرت مالی هم نقش بسیار پررنگی بازی کردی. خیلی از این حرفا اتفاقا اینجا در واشنگتن دی سی زمزمه میشد که به ایمیل شخصیش فرستاده یا دانلود کرده یا دسترسی بهش پیدا کردن، شاید حتی هکرها، ولی خب چیزی نبود که ما بتونیم به این راحتی گزارش بکنیم چون راستی آزمایی سخت بود. ولی الان کنگره آمریکاست که داره اینها رو مطرح میکنه. دقیقاً. یعنی کسایی که مسئله آقای مالی رو دنبال می‌کردن تقریباً همه اینها رو شنیده بودن. من میتونم بگم اول یادتون باشه که اول تهران تایمز بودش که 10 ماه پیش یه مقاله نوشت و یه سندی رو افشا کرد که توی اون سند دلایل تعلیق مجوز امنیتی گفته شده بود. یعنی گفته شده بودش که این به مسئله آیتی یا تکنولوژی ارتباطات مربوط میشه، به نوع اطلاعات حساس مربوط میشه و به رفتار شخصی مربوط میشه. رفتار شخصی یعنی احتمالاً خود آقای مالی یه کاری کرده بوده که اون اطلاعات حساس درز پیدا کرده بوده، تا اون حدی که ما میدونستیم. یعنی اون به صورت درز لیک شده بوده. در محافل حالا تخصصی و کارشناسی هم اینها مطرح بودش که احتمالاً اسنادی بوده، اسناد محرمانه‌ای بوده که در اینجا درز پیدا کرده و بیرون اومده. اما چیزی که این نامه نشون میده دو تا، یعنی ما از یه جهت عصبانیت کنگره رو از این نامه درک میکنیم، اینکه هیچ اطلاعاتی در سال گذشته بهشون نرسیده. الان تقریبا 11 ماه از تعلیق آقای مالی گذشته و از یه جهت هم یه حالتی هیجان رسانه ها رو میبینیم. یعنی اگه شما به هدلاین و تیتر واشنگتن پست نگاه بکنید میگه
بالاخره یک توضیح محتمل، نه توضیح نیست، توضیح محتمله، ولی بالاخره یک توضیح محتمل خود اون سوالم معنا داره دیگه. در واقع بخشی از جواب رو در خود سوال‌ها گذاشتن دیگه. یعنی تصادفاً که کسی نمیپرسه آیا به ایمیل شخصیش فرستاده، آیا هک شده. یعنی یک اطلاعاتی به نظر میرسه که داشتن. به نظر میرسه که کنگره رفته با افرادی که از این مسئله آگاهی داشتن صحبت کرده، تحقیقات موازی خودش رو انجام داده و نهایتاً مجدداً سعی کرده یک فشار مجددی بیاره به وزارت خارجه آمریکا و دولت آقای بایدن که ببینه که آیا بر اساس این سوالها توضیحی میدن یا نه. خب مدیریت خیلی قطره چکانی بوده، مدیریت اطلاعات، حتی قطره چکانی هم شاید اغراق‌آمیز باشه چون هیچ اطلاعاتی نیومده بیرون و همین میزان از اطلاعات که از فضای شفاهی خارج شده و مکتوب شده و در یک نامه کنگره اومده، خب یک کمی میتونه بحث رو پیش ببره که از این به بعد بحث باید راجع به توضیح یا تکذیب این اطلاعات باشه. اگه منصف هم باشیم طبیعتا موضوع فقط حقوقی نیست، بخش زیادی سیاسی است و میتونه هزینه‌های زیادی برای دولت بایدن داشته باشه. 100%. یعنی به هر حال سال انتخابات و به هر حال مسئله ایران یک مسئله بسیار مهمه. از مسئله اوکراین نگاه بکنین تا مسئله اسرائیل نگاه بکنین، بحران خاورمیانه، اینها ایران یک مسئله خیلی مهمه. اینکه شما قبول بکنید که یکی از مهمترین مشاورانتون در این برهه حساس ممکنه رفتار اشتباهی داشته، ممکنه از جهت حقوقی و حالا سیاسی واسهتون گرون تموم بشه. و سوالات در ادامه ارسال ایمیل کاری به ایمیل شخصی که مطرح کردن نمایندگان کنگره آمریکا خیلی زوایای جالبی رو بهش اشاره میکنه. حتی در سوال سوم اشاره میکنن که آیا کسانی که در اون گروه موسوم به طرح کارشناسان ایران بودن رصد کردن این ایمیل ها رو یا نه. یعنی فقط اینطوری نبوده که خیلی خب حالا ایمیل کاریمو دارم فوروارد میکنم به ایمیل شخصیم که شب برم خونه بخونم. به نظر میرسه اگر نامه کنگره رو بخوایم مبنا قرار بدیم که نگرانی‌های فراتر از فقط یک اشتباه سه‌وی فنی وجود داره. دقیقاً. یعنی ما اون گزارشی که ایران اینترنشنال سال گذشته منتشر کرد و نشون دادش که 3 نفر از مشاوران و دستیاران آقای مالی، 3 نفر از افرادی که آقای مالی چه در دولت چه در اندیشکده‌ها استخدام کرده بوده شخصاً، متصل بودن به یک شبکه نفوذ که از جانب ایران هدایت می شده. خب این مسئله این یک بحث رو برد در یک تقریبا لول دیگه ای که از اینجا دیگه بحث افرادی که رساندن اطلاعات به افرادی که سمپاتی با حاکمیت ایران دارن شاید نباشه. بحث اینه که شاید یک رابطه ای از اون افراد با حاکمیت جمهوری اسلامی هم وجود داشته باشه. اگر آقای مالی اسناد محرمانه رو دانلود کرده باشه روی گوشی خودش و به اعضایی از طرح کارشناسان ایرانی و اون شبکه نفوذی که ما افشا کردیم نشون داده باشه اونطوری که اعضای کنگره در نامشون بهش اشاره کردن، خب اون موقع دیگه بحث از یک اشتباه سه‌وی خیلی فراتر میره و بعید نیستش که علیه آقای مالی اعلام جرم بشه، همونطور که بازم در این نامه اشاره شده. ممنونم از تو همکارم بزرگمیر شرف‌الدین اینجا در استودیو. سازمان عفو بین‌الملل در بیانیه‌ای درباره اجرای طرح جدید گشت ارشاد موسوم به گشت نور گفته مقامات ایران جنگ علیه زنان به راه انداختند. در این بیانیه به اقدامات انجام شده در دور جدید برخوردهای خیابانی با شهروندان از جمله افزایش مخصوص گشت‌های پیاده، موتورسیکلت و خودرو اشاره شده. جمهوری اسلامی از صبح 25 فروردین با اجرای طرح نور یک بار دیگه حضور نیروهای انتظامی، بسیج و ماموران لباس شخصی رو برای مبارزه با زنانی که زیر بار حجاب اجباری نمیرن افزایش داده. تصاویر منتشر شده در فضای مجازی رفتار خشونت‌آمیز ماموران حکومت رو برای اجبار به حجاب در پارک وی تهران نشون میده. به گفته شاهدان ماموران با زور و خشونت یک زن رو بازداشت کردند. جدیداً مثلا دارن فیلم میگیرن که مدرک جون خانومی که وایساده بود بیرون داره فیلم میگیره، ما کلی صحنه رو فیلم برداری کردیم. شعلا شفیق نویسنده و جامعه شناس از پاریس با ماست. خانم شفیق، چه است به نظرتون که علیرغم اینقدر فشارهای بین‌المللی و پوشش رسانه‌ای از جمله همین رسانه‌های فارسی زبان و به نظر میرسه که برخورد منفی و بازخورد منفی که تا حالا داشته، ولی همچنان مصر هستند بر اجرای این طرح موسوم به طرح نور؟
فکر می‌کنم دیگه امروز ملت ایران بعد از 4 دهه کاملا متوجه ابعاد ایدئولوژیک و سیاسی مسئله حجاب شده، در حجاب اجباری. ببینید ما میدونیم دقیقاً امروز من فکر می‌کنم این حرفایی که من میزنم برای هیچ کس تعجب آور نیست. مثلا اگر 30 سال پیش ما این حرفا رو میزدیم خب خیلی ها از جمله کسانی که مثلا در حیطه‌های علوم سیاسی و اجتماعی کار میکردن میگفتن اینها قدری مبالغه است. ولی امروز من فکر میکنم همه در همه سطوح، در واقع حتی اونایی که در اون زمان توجیه میکردن حجاب رو و میگفتن که خب این یک امر مثلا مذهبی هست، این یک امر فرهنگی هست، امروز متوجه شدن که این نه فقط نماینده فرهنگ خاصی هستش که در حقیقت جمهوری اسلامی به ایران تحمیل کرده که هیچ ربطی به فرهنگ اون جامعه نداره، بلکه اینا یک المانی رو از این فرهنگ گرفتن که اون بخش مربوط به مذهبیش بشه و اینو تبدیلش کردن به یک ایدئولوژی و به یک تحمیل و به یک الگوی سیاسی و حتی الگوی سیاسی میشه گفت سیاسی نظامی امروز دیگه. وقتی گشت ارشادشون که از ابتدا مربوط بود میگفتن بهش مثلا گشت مسئله به اصطلاح چجوری اون موقع بهش میگفتن اسمای دیگه داشت، بعد کم کم تبدیل شد به اسم ارشاد، میشد عفت و اسمت و بعد ارشاد و اینا. همه اینا امروز به شکل اوریانی همه مردم جنبه سرکوبگرانه اینو میبینن و همونجوری که فکر میکنم توی برنامه دیگه هم با هم صحبت میکردیم، این در واقع این حجاب اجباری یک عاملی هم هست، یک محملی هم هست برای که تمام نیروهای نظامی و سرکوبگرانه، یعنی سرکوبگرانه رژیم در همه شهرها حاضر باشن. خب این در واقع مسئله زنه که از بدن زن هاست که کنترل بدن زنها به کنترل کل جامعه کشیده. امروز این تبدیل شده حتی در زمانی که حتی نزدیکان به خودشون یا اصلاح طلبان سابق خب همشون حتی میان و مسئله حجاب رو زیر سوال میبرن، حجاب اجباری رو، وقتی که کسانی مثل به اصطلاح قرآن پژوهانی مثل صدیقه بسمقی میان در موردش کتاب می‌نویسن که خب به هر حال دکترای فقه اسلامی دارن، یا فقه اسلامی که نمیشه گفت، در واقع دکترای قرآن شناسی دارن. ببینید اینا همشون نشون دهنده اینه که چه به لحاظ فرهنگی چه به لحاظ سیاسی این موضوع نخنما شده. رژیم دست بر نمیداره برای اینکه مسئله اینه که اونها برای حفظ خودشون دارن میجنگن. آقای خامنه‌ای برای حفظ خودش میجنگه، نه برای هیچ چیز دیگه ای. میدونین، یعنی حتی گوشش به کسانی که خودشون رو هم مسلمان میدونستن یا میدونن بدهکار نیست، برای که مسئله اصلی اونا یک مسئله سیاسیه، یک مسئله مذهبی نیست. این مذهبی است در خدمت سیاستی که اونا دارن و جامعه ایران رو در واقع به یک نوعی دارن به قهقرا میبرن و امروز در هیچ عرصه‌ای نمیتونن به مسائل مردم جواب بدن. میتونن با نمایشات خیابانی به اصطلاح گشت ارشاد که در یه زمان انقلاب زن زندگی آزادی از خیابونا جارو شد، اصلا جارو شده بود، امروز دوباره برگردوندن و به شکل‌های خیلی خشنی دارن به مردم یادآوری میکنن ما اینجا هستیم و شما رو سرکوب میکنیم. یعنی میخوان یک تونل وحشت درست کنن. ولی من فکر میکنم که عملاً در این مورد نمیتونن، یعنی در واقع ممکنه بتونن به طور مقطعی در یه جنگ اینجوری ببرن، ولی در یک زمان طولانی اونا به هر حال جنگ رو باختن. این جنگ رو به هر حال باختن. ممنونم از شما. شهلا شفیق، نویسنده و جامعه شناس از پاریس با ما. روزنامه اعتماد در گزارشی نوشته در بودجه پیشنهادی سال 1403 دولت 36,000 میلیارد تومان برای نهادهای تبلیغاتی و اسلامی در نظر گرفته شده. برخی از نهادها مثل صدا و سیما جدایی از بودجه کلان اصلی در پیوسته و ردیف‌های متفرقه هم مبالغ قابل توجهی دریافت خواهند کرد. در یک نمونه برای سازمان تبلیغات اسلامی و مجموعه‌های وابسته به اون در مجموع بیش از 8700 میلیارد تومان بودجه پیش بینی شده. از جمله اینکه در صورت تصویب 300 میلیارد تومان برای تقویت و گسترش سنت اعتکاف دریافت خواهد شد. مهدی خلجی، تحلیلگر مسائل ایران از واشنگتن با ماست. خب در اینکه هزینه زیادی میکنن شکی نیست، همیشه هم میکردن، ولی چقدر این پولی که خرج میکنن واسهشون بازخورد داره معمولا؟ بگذارید من یک واقعیت فجیع‌تر رو بگم و اون این هست که اون چه که اونها خرج میکنن
در حقیقت شاید هیچ تصوری ما از اون نداشته باشیم و اون چه که در این گزارش آمده تنها نوک کوه یخ رو به ما نشون میده. یعنی نه ما تصور درستی از ابعاد نهاد دین در ایران داریم و سازمان دینی، نه به ویژه نه تصور از شبکه مالیش به اصطلاح مذهبی در ایران و خاورمیانه داریم و در حقیقت یک امپراتوری عظیمی در این منطقه حاکم هست که شاید گسترش به کشورهای بسیار گوناگونی در دنیا هم بکشه که ما چون نمیبینیمش و چون نمیدونیم که نمیدونیم اون قادر هست که همچنان ما رو کنترل بکنه. یعنی در حقیقت این گزارش ما رو فریب میده، به ما میگه که این روحانیت این نهادهایی است که هستن و این مقدار پولی است که میگیرن، اما این شاید یک قرتشون هم بیشتر نشه. خیلی اوقات ما میبینیم مثلا به خصوص کارشناسان فارسی زبان میگن که نه این پولایی که هزینه میکنن نتیجه نمیگیره، کسی بهشون اعتماد نمیکنه، همه دارن رسانه‌های خارج رو میبینن، فارسی زبان خارج از کشور رو، که گمان میکنم تا اندازه طبیعتا درست است. ولی بعد در عین حال میبینیم که خب بعضی از این تبلیغات نه فقط در داخل ایران، در بعضی از کشورهای منطقه خب یک بازخوردهای هم داره. یعنی چقدر به نظرتون واقع بینانه هست این تصور که این پولایی که دارن خرج میکنن اتفاقا هیچ نتیجه‌ای نداره، یا اون بخشی که اتفاقا یه اعتقاداتی دارن یا علاقه‌ای دارن به حکومت ممکنه هم این تبلیغات کار بکنه روشون؟ ببینید بستگی داره به اینکه شما نتیجه بخشی رو چی بدونید. من نتیجه بخشی رو این میدونم که جمهوری اسلامی و به ویژه خود نهاد روحانیت تداوم پیدا کرده. الان فرض کنید که در زمان رضا شاه تمام اوقاف مدارس از روحانیت گرفته شد، ولی روحانیت دوباره تونست همه اونها رو پس بگیره و حتی در دوره محمد رضا شاه انبوهی از سازمان‌ها و نهادها رو به اصطلاح تبلیغات مذهبی راه بندازه و راه رو برای انقلاب مذهبی در ایران هموار بکنه. و الان هم ما با یک قدرت نرم عظیمی مواجه هستیم، از که فقط هم حکومت نیست بلکه رهبران شیعه هستند، از در عربستان سعودی، در افریقا، در آسیای میانه، در حتی اندونزی و مالزی بسیار بسیار فعال هستند و دستاوردهای بسیار بزرگی دارند. اما به طور کلی توجه داشته باشین موفقیت یک دستگاه پروپاگاندا مخصوصا در یک رژیمی مثل جمهوری اسلامی به این نیست که همه مردم رو تبدیل بکنه به طرفدار خودش، بسیجی ذوب در ولایت. موفقیتش در اینه که شما رو از توانایی تهدید اون نظام باز داره. یعنی جامعه رو غیر سیاسی بکنه یا میزانی از خشونت رو اعمال بکنه که شما نتوانید سازماندهی بکنید و در برابر اون حکومت بایستید. یعنی تا زمانی که جامعه مدنی این حد تضعیف شده میشه پروپاگاندای جمهوری اسلامی رو کاملا موفق دارست. و اونایی که زیر چتر حدس میزنن، اونایی که زیر چتر اون نظام و سیستم هستن باقی بمونن، ریزش نکنن. کم نیستن. تصور کنید در ایران ما حدود 2.5 میلیون روحانی داریم. اینها خانواده دارن. وقتی که ما میگیم اینها 1/3 زمین در ایران وقفه، 1/3 زمین در ایران وقفه. فقط آستان قدس رضوی که از سازمان‌هایی است که مطلقاً نه مالیات میده نه به کسی جز آقای خامنه‌ای حساب پس میده، طبق گزارش سال 2010 وال استریت جورنال یکی از شاید بزرگترین به اصطلاح نهاد اقتصادی در خاورمیانه است و یک چیز عظیمی است که هیچ تصوری مردمی که 25 میلیون مردمی که هر سال میرن به مشهد ازش ندارن. یعنی حتی مردم مذهبی هم چیزی نمیدونن. بنابراین تا زمانی که روحانیت قادر هست خودش رو پشت پرده پنهان بکنه میتونه جامعه رو کنترل بکنه و ما در حقیقت قربانی روحانیت نیستیم، قربانی جهلمون به روحانیت هستیم. و به نظر میاد حتی در بین اپوزیسیون هم خب بخش قابل توجهی، یعنی مخالفت با جمهوری اسلامی یک جاهایی همخوانی داره با مخالفت با اسلام و دین. چقدر این به نظرتون اتفاقا کمک میکنه به اونها؟ به هیچ وجه، به خاطر اینکه این شما اعتقاد متضاد داشته باشید لزوما اتفاق خاصی نمیفته. شما باید اون دشمن خودتون بفهمید. من در میان روشنفکران از مشروطه تا الان این تصور بوده که چون که روحانیت و نظام دینی عقب مانده است، مرتجع خرافاتیه، پس در برابر علم و تمدن جدید خود به خود از بین خواهد رفت. این
تصوری بود که شاه هم داشت. علم بعد از 15 خرداد به شاه میگه که من روحانیت رو برای همیشه تکلیفش رو روشن کردم در 15 خرداد. این همه ناشی از اینی که روشنفکران هرگز تلاش جدی در ایران نکردن که روحانیت رو بفهمن، چون شما تا روحانیت رو نفهمین، یعنی تا در اتاق جراحی نبرید و با فهمتون تکه تکش نکنید، همواره این استعداد رو دارید که مثل اژدهایی دوباره از خاک برخیزه و ببلعه جامعه رو. ممنونم از شما مهدی خلجی، تحلیلگر مسائل ایران. پارلمان بریتانیا همین ساعتی پیش جلسه درباره ایران به عنوان مقابله با فعالیت‌های خصمانه جمهوری اسلامی برگزار کرد. این نشست به پیشنهاد مارگارت هاج و دانکن اسمیت، نمایندگان پارلمان بریتانیا برپا و در اون نقش جمهوری اسلامی در خاک این کشور بررسی شد. این دو نماینده پارلمان از دولت بریتانیا خواستند تا سپاه پاسداران رو در فهرست سازمان‌های تروریستی قرار بده. نمایندگان پارلمان بریتانیا به دنبال راهکارهایی برای مقابله با اقدامات جمهوری اسلامی در خاک این کشورند. کریسلا، یکی از نمایندگان پارلمان، در این نشست گفته وزیران دولت بریتانیا باید توضیح بدن که چرا با همه اقدامات تروریستی سپاه به گفته او هنوز سپاه پاسداران در لیست نهادهای تروریستی قرار نگرفته. تهران گفته که اونها به دنبال شبکه‌ای هستند که از غیر نظامی‌ها که ساختایی رو ایجاد بکنن که اینها همه پیوند داره با امنیت ایران و علاوه بر اون سپاه پاسداران مسئول تأمین مالی و ایجاد این هسته‌های تروریستی هست در آسیا، آفریقا، اروپا و آمریکای جنوبی و اونها مسئول دزدی دریایی، گروگانگیری، آدمربایی و همینطور کشتن شهروندان خودشون و همینطور اون مسئله هواپیما که شهروندان کانادا و دیگر کشورها دارن کشته شدن و اینها همه جرایم علیه بشریت است. دولت بریتانیا بایستی اقدام لازم رو انجام بده و سپاه پاسداران رو در لیست سازمان‌های تروریستی قرار بگیره. وحید بهشتی، فعال سیاسی از لندن و جلوی وزارت خارجه بریتانیا همراه ما. آقای بهشتی، شما یکی از اون کسانی هستین که فعالیت‌های زیادی کردید و می‌کنید برای تروریستی نامیدن سپاه پاسداران در بریتانیا. چقدر فکر می‌کنید این جلسه امروز و این فشارهایی که بعضی از قانونگذاران دارن میارن ممکنه رویکرد دولت رو تغییر بده؟ سلام و درود دارم خدمت شما آقای فرهزاد و هموطنان عزیزم. خب این یک بخشی از این فعالیت‌هایی است که شده و اتفاقاتی که افتاده. یکی اون اتفاقات خب همون افشای طرح تروریستی علیه خود شما، علیه خانم ثابت بود، یا حمله تروریستی که به پوریای عزیز آنجا شد و فعالیت‌هایی که مثلا ما اینجا در 441 روز در خیابانیم با 72 روز اعتصاب غذا. خود ما 5 تا جلسه در طول همین یک سال در پارلمان بریتانیا داشتیم با همین آقای ایان دانکن اسمیت، آقای دکتر لیام فاکس، باب بلکمن و خانم سوئیلا بروورمن و این مسائل تکرار شده. این ادامه این فعالیت هاست و مسئله بسیار مهم اینه. ببینید جلسه امروز به پیشنهاد دو تا از نمایندگان از دو حزب، یعنی از حزب کارگر و از حزب محافظه کار برگزار شد و پوینت اصلی اون نقطه تمرکزش روی امنیت ملی انگلستان بود آقای فرهزاد. یعنی این چیزی که از روز اول که ما اعتصابمون رو اینجا شروع کردیم روی اون تاکید کردیم، گفتیم این فقط برای ایران، منطقه و اسرائیل نیست. خطر جمهوری اسلامی امروز تو خاک بریتانیاست و مسئله امنیت ملی. انقدر این رو تکرار کردیم تا در روز 56 اعتصاب غذا 125 نماینده اومدن نامه نوشتن و همین رو گفتن و بعد کار به اونجا رسید که وزیر کشور سابق خانم سوئیلا بروورمن که در همین جلسه‌ای که من یک ماه پیش در اینجا در همین پارلمان بریتانیا برگزار کردیم با همسرم با آقای دکتر لیام فاکس، همین که شرکت داشت اومد و گفت بزرگترین تهدید، همین بنری که پشت سر من می‌بینید، بزرگترین تهدید علیه بریتانیا سپاه پاسدارانه. امروز کار ببینید ما باید ایجاد منافع مشترک بکنیم. این جلسه‌ای که امروز در پارلمان انگلستان در تالار برگزار شد و مسائلی رو که بالا آوردن این ادامه اونه و نشون میده که کار داره انجام میشه. بله دستهای بسیار بسیار مخوفی در
سایر نهادها، حالا نمیخوام اینجا واضح عرض کنم، دارن کار میکنن که اجازه ندن اقدامات جدی علیه این تروریست هایی که بر کشور ما ایران حاکم هستند انجام بشه. و این نتیجه یک روز دو روز نیست، نتیجه 35 سال کار مداوم جمهوری اسلامی و میلیاردها دلار پول مردم ایرانه که اینجا هزینه شده که نگذاره. گروه‌های مختلف دارن با لقب‌های دکتر و پروفسور میان ادوایز میدن، مشاوره میدن به پالیسی میکرها، به سیاستمداران که و تمام اطلاعات اشتباه. خب ما جنگ سختی رو داریم. یکی از عزیزان در مصاحبه‌ای که چند روز پیش با من داشت این رو مطرح کرد، گفت شما این همه تلاش میکنید تو خیابونید، نمیدونم بیش از 1 سال خورده ای اعتصاب غذا، اینا سپاه هم داره کارشو میکنه. گفتم خب پس ما باید خونه بشینیم. خود نتیجه این تلاش هاست، نتیجه اینی که آقای فرهزاد شما نرفتی تو خونه بشینی، بعد از اینکه اون طرح ترور افشا شد محکمتر از قبل توی میدون بودی. خانم ثابت همینطور، پوریا همینطور، ما همینطور و دیگر عزیزان. نتیجه این مقاومته که ما میبینیم داره این اتفاقات میفته. آسون نیست. ما با یک اختاپوس وحشتناک طرفیم که الان هم خیلی ببینید که دارن سعی میکنن تمرکز ما و حواس ما رو با فلسطین پرت کنن. آقا اگر شما ما تمرکزمون روی جمهوری اسلامی، فقط با تمام این کارهایی که داره میکنه با ایجاد منافع مشترک. من پشت سرم نوشتم وقتی عکس بچه‌های شهید رو زدم توی کم، نوشتم ما در جنگی تمام عیار هستیم، باید تابع قوانین جنگی باشیم. یکی از قوانین جنگی ائتلاف با نیروهایی است که ما دشمن مشترک داریم. یکی از اونها اسرائیل. ما داریم ایجاد منافع مشترک هم میکنیم در بریتانیا. دائما میگیم آقا نشنال سکیوریتی، امنیت ملی خودتون در خطره. جوانهاتون رو دارن رادیکالیزه میکنن، مغزشویی میکنن. این خیریه هایی که در بریتانیا برگزار کردن، این گروه های لابیست رو که در اینجا گذاشتن و این الان به یک مسئله همه‌گیر شده در پارلمان، در مجلس عوام و مجلس اعیان. یعنی لردها هم محکم پشت این مسئله هستن، ولی ما در خود دولت این مسئله رو داریم. مثلا وزیر خارجه آقای دیوید کامرون همین موضوعی رو که چند روز پیش در ارتباط با سپاه اومد مطرح کرد، خب ما ازش سوال کردیم، گفت منافع بریتانیا، ما واسه منافع بریتانیا سپاه رو در لیست نمیذاریم. ما اومدیم ازش پرسیدیم و من در مصاحبه‌ام با رادیوهای انگلیسی هم این مسئله رو روش تاکید کردم. گفتم که آقا به ما بگید منافع بریتانیا چیه و به ما بگید دستاوردی که شما داشتید از اینی که میگید این کانال‌های ارتباطی رو با ایران، با جمهوری اسلامی، ببخشید گفتم ایران، با جمهوری اسلامی ما می‌خوایم باز بذاریم. اول به ما بگید دستاورد این 45 سالی که شما کانال ارتباطی باز داشتید با این تروریستا چی بوده و بعدش منافع اینجا چیه که شما سپاه رو در لیست نمیگذارید. تا الان ما جوابی دریافت نکردیم متاسفانه، ولی مسیر داره به سوی خوبی میره. من در یکی از جلساتی که هنری جکسون سوسایتی برگزار کرده بود و من یکی از سخنران‌های اونجا بودم، اتفاقا وزیر دفاع در سایه حزب کارگر اونجا بود. اونجا به من قول داد، گفت اگر ما بر سر کار بیایم وحید، سپاه رو اولین کاری که میکنیم در لیست میگذاریم. البته جواب من این بود که من شما رو باور نمیکنم، چون همین قول آقای ریشی سوناک به ما داد قبل از اینکه روی کرسی نخست وزیری بشینه، ولی باید در میدون بود. ببینید ما نه از قطره آب لطیفتر و نرمتریم و نه اینا از سنگ خارا. باید کار مداوم کرد، باید در میدون بود و اجازه نداد که اینها بتونن به اون اهدافشون برسن. و یکی از علتهای اصلی هم که اینقدر به ما حمله میکنن وقتی مسئله امنیت ملی انگلستان رو مطرح میکنیم، میگن اینا واسه ایران اینجا نیستن، واسه انگلیس هستن، به خاطر همین اتفاقی که امروز داره میفته، چون میدونن نتیجهشو وقتی ایجاد منافع مشترک بشه. ممنونم از شما. وحید بهشتی، فعال سیاسی از روبروی وزارت خارجه بریتانیا در لندن. طرح قرار گرفتن نام سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در لیست گروه‌های تروریستی کانادا در پارلمان کشور تصویب شد. این طرح توسط نماینده محافظه‌کار مجلس گارنت جنس در پارلمان به رأی گذاشته شده بود. او که 6 سال پیش هم رأی مثبت مجلس رو درباره همین موضوع کسب کرده بود، دیروز در مصاحبه اختصاصی به ایران اینترنشنال گفت امیدوار رأی مثبت رو بار دیگه دریافت کنه. تصاویر زنده داریم از پارلمان کانادا در اتاوا. نخست وزیر رو می‌بینید که در حال صحبت بود. همین الان سخنرانیش به پایان رسید. همطور که بهتون گفتم آقای جنس یکی از کسانی است که تلاش کرده که در پارلمان کانادا هم سپاه پاسداران رو به عنوان
سازمانی تروریستی معرفی کنه. مهسا مرتضوی همکارم در تورنتو با ماست. اگر ارتباطمون برقرار شده باشه، مهسا نمیدونم صدای من رو داری یا نه؟ خب به نظر میرسه که ارتباطمون هنوز با مهسا مرتضوی برقرار نشده، ولی همطور که پیشتر هم گفتم کانادا طرح گذاشتن سپاه پاسداران در فهرست سازمان‌های تروریستی رو تصویب کرده. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از نخست وزیر کانادا جاستین ترودو که داره صحبت میکنه. دولت او زیر فشارهای زیادی از سمت حزب مخالف، حزب محافظه‌کار بود برای آنچه اونها مماشات با جمهوری اسلامی میخوانند و بسیاری از اعضای حزب محافظه‌کار خواستار تروریستی نامیدن سپاه پاسداران در کانادا هستند. در بسیاری دیگر از قلمروهای غربی هم بعضی از قانونگذاران تلاش‌های مشابهی دارن میکنن، از جمله در پارلمان اروپا، در بریتانیا که همین لحظات پیش دیدید صحبتش رو کردیم. اما در بسیاری از این کشورها با مشکلات زیادی روبرو هستند برای تصویب چنین طرحی، اما در کانادا به تصویب رسیده. مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، این نتیجه چه معنایی میتونه داشته باشه الان؟ فرداد، این در واقع طرح با 327 رأی مثبت به نتیجه رسید، چیزی که گارنت جنس دیروز در مصاحبه اختصاصی هم همونطوری که خودت گفتی انتظارش رو داشت، با توجه به مومنتومی که در واقع تشکیل شده و شواهدی که به دست اومده از جنایت‌هایی که جمهوری اسلامی میکنه توسط بازوی اجرایی خودش سپاه پاسداران، انتظار میرفت که مجلس عوام کانادا دیگه نتونه رأی منفی بده، کاری که سال پیش البته کرده بود. در اوایل خیزش انقلابی مهسا ژینا امینی بودیم که یک بار دیگه به رأی گذاشته بود ولی رد شده بود. همین نماینده از حزب محافظه‌کار در این رأیگیری در واقع حزب محافظه‌کار اعلام کردن که میخوان از مردم خودشون حمایت بکنن در کانادا و به همین دلیل هم سپاه پاسداران رو در لیست گروه‌های تروریستی قرار میخوان بدن. حالا تصویب شدن این لایحه البته میشه گفت غیر الزام آور، دولت کانادا رو ملزم به این نمیکنه که سپاه پاسداران رو در همین لحظه در لیست گروه‌های تروریستی قرار بده، اما فشار رو مضاعف خواهد کرد به دولتی که همکنون هم زیر فشارهای احزاب مختلف و افکار عمومی هست برای قرار دادن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی. همونطوری که در مصاحبه خودش هم گارنت جنس گفته بود امیدوار هستش که با به دست آوردن این رأی مثبت بتونه فشارها رو به دولت کانادا اضافه بکنه. در مراسم 4مین سالگرد سرنگونی پرواز PS 752 ببخشید که باد اجازه به من نمیده که دوربین رو در یک جای ثابت داشته باشم، در مراسم 4مین سالگرد سرنگونی پرواز PS 752 هم نخست وزیر کانادا اعلام کرده بود که به صورت مسئولانه این کار رو خواهد کرد و سپاه پاسداران رو در لیست گروه‌های تروریستی قرار خواهد داد. حالا با توجه به اینکه 327 رأی یعنی 0 رأی منفی در مورد این موضوع در مجلس امروز به دست اومده، احتمالاً موظف میشن دولت لیبرال کانادا تا اقدامات معنادارتری بکنن. در 2 روز گذشته یعنی 6 و 7 ماه می هم یک گروه بزرگی از ایرانیان 40 جلسه رو برگزار کردن در پارلمان کانادا. یکی از تاکیدهاشون همین قرار گرفتن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی بود. حالا که هم افزایی هم اتفاق افتاده با توجه به این رأی مثبت، با فشارهایی که جامعه ایرانی کانادایی میاره و احزاب مختلف میارن، فرداد باید منتظر باشیم تا ببینیم دولت کانادا دیگه چطور میتونه این موضوع رو به تعویق بندازه یا حتی اگر گام‌های بعدی رو برخواهد داشت یا خیر. از تورنتو با ما. دولت بایدن هفته پیش ارسال 3500 بمب آمریکایی به اسرائیل رو به دلیل نگرانی از استفادهشون برای حمله به رفح به حالت تعلیق درآورد. به گفته مقامات آمریکایی این محموله شامل 1800 بمب 2000 پوندی و 1700 بمب 500 پوندی بوده. دولت بایدن همینطور در حال بررسی اینه که از انتقال کیت‌های هدایتی که بمب‌ها رو تبدیل به مهمات هدایت شونده دقیق میکنه جلوگیری کنه. به گزارش رویترز، سخنگوی ارتش اسرائیل با کم اهمیت جلوه دادن توقف ارسال یک محموله مهمات گفته کمک عملیاتی آمریکا در این جنگ بزرگتر از کمک‌های امنیتی شد. فکر می‌کنم کمک‌های امنیتی آمریکا از آغاز جنگ در تاریخ دولت اسرائیل بی‌سابقه است. در کنار این چیزی مهمتر از کمک امنیتی وجود داره و اون کمک عملیاتیه. مشارکت ارتش اسرائیل با فرماندهی مرکز آمریکا در مقیاس عملیاتی بی‌سابقه است. این مشارکت عملیاتی قابل توجهه. اختلافات پشت درهای بسته به شیوهی واقعی حل میشن. ما مسئول منافع امنیتی دولت اسرائیل هستیم و به منافع آمریکا در منطقه هم توجه می‌کنیم.
لوید آستین وزیر دفاع آمریکا هم ساعتی پیش در نشست کمیته تخصیص بودجه سنا گفت واشنگتن حداقل یک محموله از سلاح‌هایی رو که قرار بود به اسرائیل انتقال بده متوقف کرده، اما درباره از سرگیری ارسال تسلیحات تصمیمی نگرفته. ما کاریو که لازمه داریم انجام میدیم تا مطمئن بشیم اسرائیل تجهیزات دفاع از خودشو داره. اما با این وجود فعلا در حال بررسی بعضی محموله‌های کمک‌های امنیتی کوتاه مدت در مورد عملیات در رفح هستیم. ما هنوز تصمیم نهاییمون رو در مورد از سرگیری ارسال تسلیحات به اسرائیل نگرفتیم. ما در حال ارزیابی بعضی کمک‌های امنیتی در چارچوب رویدادهای جاری در رفح هستیم. اسرائیل نباید بدون در نظر گرفتن و محافظت از غیر نظامیانی که در میدان جنگ هستند، حمله بزرگی رو در رفح انجام بده و همانطور که وضعیت رو ارزیابی کردیم، یک محموله مهمات رو متوقف کردیم. ما تصمیم نهایی در مورد چگونگی ادامه ارسال مهمات رو نگرفتیم و تأکید می‌کنم که این محموله هیچ ارتباطی با تخصیص بودجه تکمیلی که شما تصویب کردین نداره. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو و منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما هستن. با آقای امیر شروع می‌کنم. چقدر نگرانید که مهمترین متحد اسرائیل آمریکا آرام آرام اون حمایت سنتیش رو برداره از این کشور؟ من فکر میکنم که در اسرائیل نگرانی شدیدی وجود داره، نه فقط به علت ایالات متحده که بعداً بهش باز خواهم گشت، بلکه میبینیم که الان کشورهایی مثل بریتانیا، فرانسه، احتمالاً آلمان و شاید کشورهای دیگر هم به تقلید از ایالات متحده میگویند که فروش اسلحه به اسرائیل رو یا کاهش میدن یا به کلی ممنوع میکنن. این خطرناکترین رویدادی است که در شکاف در حال افزایش روابط بین اسرائیل و ایالات متحده به وجود آمده. از یک طرف ما می‌بینیم که دولت پرزیدنت بایدن مورد انتقاد شدید گروه چپ حزب دموکرات قرار داره. تظاهرات دانشگاه کلمبیا و دانشگاه‌های UCLA و دیگر دانشگاه‌های آمریکا رو می‌بینه. آماری که مرتباً تاکید میکنه که ادعا میکنه که اسرائیل به نسل‌کشی دست زده. هشدارهای پیشین ایالات متحده که مبادا به رفح در شرایط کنونی حمله کنید، اول به ما نقشه بدید که ما مطمئن بشیم که به جان افراد غیر نظامی آسیبی نخواهد رسید، بعد شروع بکنید. و اسرائیل میآید و انواع و اقسام تدارکاتی رو که انجام داده و انتقال جمعیت یک محله، نه کل رفح، یک محله از رفح رو به چادرهای موقت و غیره ارائه میده و این مورد قبول ایالات متحده قرار نمیگیره. و هنوز دولت آقای بایدن به دو زبان صحبت میکنه. از یک طرف میگوید که ما مخالفتی نداریم که به رفح حمله بشه، ولی از طرف دیگه میگوید که این حمله باید به شیوهی و در شرایطی باشه که به جان افراد غیر نظامی آسیبی وارد نشه. اسرائیل به اهالی شرق، محله های شرقی رفح توصیه کرده که اونجا رو ترک بکنن و برن به اماکن امن که در اونجا چادر هست، غذا هست، آب هست، حتی بیمارستان صحرایی هست. ولی آمریکا میگوید که این کافی نیست. اسرائیل حتی حاضر شده که بر تعداد کامیون‌های حامل آذوقه، آب و سوخت از گذرگاه خودش، گذرگاه کرم شالوم، همون گذرگاهی که هدف حملات خونپاره‌ای حماس قرار گرفت، بیفزاید و آذوقه بیشتری به غزه برسونه. ولی ایالات متحده سخت نگران افزایش اعتراضهای جهانی هست و دولت آقای بایدن که در آستانه انتخابات قرار داره میخواهد که جناح چپ حزب خودش رو هم راضی نگه داره و از این نظر مذاکراتی و اقداماتی انجام گرفته که از دیدگاه اسرائیل بسیار خطرناکه و ممکنه گسترده تر بشه و واقعا اسرائیل رو از حمایت همه جانبه ایالات متحده در این جنگ و در زمینه‌های دیپلماتیک و سیاست بین المللی
محروم بکنه. آقای سمی، تغییر رویکرد سیاسی به خصوص در مقابل یک کشوری که حالا روابطش هم حسن است با آمریکا، خب یک شبه اتفاق نمیفته، درست؟ ولی وقتی میبینیم که همین چند هفته پیش حرف از این بودش که یکی از واحدهای ارتش اسرائیل رو تحریم بکنن، وقتی تهران بالای 300 تا موشک پرتاب میکنه به اسرائیل و آمریکایی‌ها میگن که واکنش نشون ندید، همین که موشک‌ها رو زدید خودش یک پیروزی هست. وقتی میبینیم الان حرف از این هستش که ارسال موشک به اسرائیل رو محدود بکنن، خب اینها سیگنال هایی است که شما 10 سال 15 20 سال پیش نمیشنیدید در آمریکا در مقابل اسرائیل. چقدر فکر میکنید که واقعا شاهد یک فصل جدیدی هستیم از رابطه آمریکا و اسرائیل؟ با درود به شما جناب فرخزاد، عرض ادب خدمت جناب امیر و مردم عزیز ایران. ببینید، واقعیت امر این هست که دولت آقای بایدن بر این باور هست که باید بتونه روند تعرض نظامی دولت فعلی اسرائیل رو کم بکنه، یا حداقل انقدر آهسته بکنه این روند رو که خود دولت اسرائیل بیاد بگه ما فعلا میپذیریم. مسئله مهمی که وجود داره این هست که امریکا و همپیمانانش این رو نمیخوان درک بکنن که باید از طرف دیگر به حماس و نیروهای اون هم فشار بیارن. ما دیدیم اسرائیل آمد پیشنهاد صلحی رو داد، حماس آمد یک پیشنهادی داد که در حقیقت تمام خطوطی که اسرائیل نوشته بود رو خط زده بودن، چیزای جدید نوشته بودن. اما همونجوری که جناب امیر هم اشاره فرمودن، ما الان در آستانه انتخابات در امریکا هستیم. انتخابات امریکا هم مستلزم این هست که آیا آقای بایدن میتونه رای دهندگان عرب تبار امریکایی رو به سمت خودش جلب بکنه. اونها هم به صورت جد نشستن و میگن که اگر امریکا حمایت بی‌شائبه از اسرائیل رو ادامه بده ما رأی نمیدیم، یا ما به آقای بایدن رأی نمیدیم. این خودش یعنی شکست در ایالت میشیگان، این خودش یعنی شکست در ایالت‌های آریزونا و فلوریدا. با این تغییر دموگرافی هم هست در آمریکا دیگه. شما مثلا 20 سال پیش این فضا رو نداشتید. چقدر ممکنه بالاخره همینایی که در میشیگان هستن، همین دانشجویی که الان در جورج واشنگتن و کلمبیا و UCLA دارن اعتراض میکنن، پس فردا ممکنه وزیر خارجه بشه، یکی از اونها ممکنه رئیس جمهور بشه، ممکنه نماینده مجلس بشه. بالاخره اینا تاثیر میذارن روی سیاست آمریکا. آیا به نظرتون اون دوران روابط ویژه حمایت 100% واشنگتن از اسرائیل به پایان رسیده، یا هنوز اسرائیل میتونه امیدوار باشه در طولانی مدت به آمریکا؟ من فکر میکنم اسرائیل هنوز میتونه در طولانی مدت، برای اینکه ببینید خوبی دموکراسی به این هست که هیچ گروهی و هیچ فردی مادام العمر سر کار نخواهد بود. بالاخره این تغییر و تبدیل ها اتفاق خواهد افتاد و این مردم امریکا و مردم اسرائیل خواهند بود که دولت خودشون رو وقتی عوض میکنن اون سمت و سوی معادلات سیاسی رو هم تغییر میدن. به خاطر همون هم هست که بنده عرض میکنم این مسئله‌ای هم که الان بین امریکا و اسرائیل به وجود آمده، گروه‌هایی مانند جمهوری اسلامی نباید از این زیاد خوشحالی بکنن، برای اینکه سرانجام کار امریکا هیچ زمانی حمایتش از اسرائیل رو کم نخواهد کرد. آقای امیر، در حمایت آمریکا از اسرائیل شکی نیست، ولی میدونیم الان اولویت‌های دیگری در جهان وجود داره، محدودیت‌هایی هم بالاخره ایالات متحده آمریکا با تمام قدرتش داره. در آسیا الان تمرکزشون روی رشد فزاینده چین هست و تایوان، در اروپا نگران اوکراین هستن. چقدر فکر می‌کنید که اتفاقاً بعضی از این انتقاداتی که اتفاقاً بعضی از دوستان اسرائیل مطرح می‌کنن که باید بالاخره به یک توافقی برسن با کشورهای مختلف، بالاخره باید بخشی از اون خواستای سعودی‌ها رو شاید بهش تن در بدن و حالا در طولانی مدت به تشکیل یک دولت فلسطینی رضایت بدن، الان زمانش هستش که اسرائیل این امتیازات رو بده که در طولانی مدت متحدان بیشتری داشته باشه. بله، مشکل در این است که ایالات متحده 12,000 کیلومتر از منطقه ما دوره. اسرائیل به دشمنان خودش 2 متر فاصله داره، با حکومت ایران 1200 کیلومتر فاصله داره و این خطر رو به خیلی شدید احساس میکنه. این است که ملاحظاتی که ایالات متحده داره و منافعی که دولت آمریکا داره همیشه انطباق نداره با منافع اسرائیل و عربستان سعودی هم دلش میخواد که با اسرائیل روابط دوستانه داشته باشه، ولی در حال حاضر که این جنگ ادامه داره اونها نمیتونن آشکارا گامی رو به جلو بگذارن. در مورد
اون تظاهراتی که در دانشگاه‌های آمریکا انجام شده و مهمان عزیز شما به درستی فرمودند که اینها فردا ممکن است که رئیس جمهور بشن، وزیر خارجه بشن، پست‌های مهم سیاسی داشته باشن و قطعاً این چنین خواهد شد. یک امید کوچیکی من دارم و اون این است که جوانان همیشه ایدئولوژی‌های افراطی دارن و یک جنبه قضیه رو یعنی به طور سطحی نگاه میکنن به رویدادها. من امیدوارم که همین جوانان وقتی که بالغ میشن و به مقامی میرسن و دو طرف سکه رو نگاه و بررسی میکنن، در ارزیابی هاشون و قضاوت هاشون یک تغییراتی به سوی بی‌طرفی داده بشه. ولی در هر حال اسرائیل و یهودیان ایالات متحده بسیار نگرانند، هم به علت افزایش جمعیتی عرب زبانان و مسلمانان در ایالات متحده و هم این روندی که میگوید شما چقدر باید به اسرائیل پول بدید، چرا این همه بهشون امتیازات میدید، چرا از دیگرانی که احتیاج به کمک ما دارند دریغ میکنید. اینها همه باعث نگرانی اسرائیل. ولی آقای بایدن امروز قاطعانه گفت که دوستی، نه خودش بلکه سخنگوی آقای بایدن گفتش که قاطعانه ایالات متحده دوستیش رو با اسرائیل ادامه میده و این دوستی همانند صخره سنگ استوار و پایدار و نباید جای نگرانی باشه. ممنونم. من شمه کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم و شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. سپاس. و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید.